سلام علیکم دوستا، هر کجا هستین امیدوارم که جور صحتمند باشین و چینل یوتیوب دیار بودا با من حامد آموزگار خوش آمدین. چینل ما رو لایک، سابسکرایب و علامه زنگوله رو نیست شور دید. خب اما قسمی که میبینید بامیان ولایت است که جاهای تاریخی زیادی دارد، از جمله آن بودای بامیان که امروز ما در نزدیکی بودای بامیان آمدیم و بودای بامیان از داخل و همچنان از بیرون برای شما نشان میدیم. با ما همراه باشید. دوستان در این قسمت تقریبا در نصفش رسیدیم. بسیار منظره خوبی داره. این طرف دوستان عزیز، اون قسمی که میبینید راه برشدنش خیلی سخته. دوستان در اول آمدیم در یک از ماهره‌های این بود که در قدیم معلوم نیه که خوب نشیمن بوده یا مهمانخانه بوده و بسیار با ظریف با ظرافت کار شده. قسمی که میبینید سقفش هم خیلی خوبه. دوستا قسمی که میبینین ما در تقریبا در قسمتی سری بود یا شانه بود رسیدیم که برشدن به اینجا واقعا سخته. خب دوستا حال آمدیم تقریبا در قسمتی سری بودا رسیدیم. خب با گفته بعضی مورخین که این بودا از سال 544 الی 644 میلادی در بدنه این کوه تراشیده شده. خب در آن زمان کندن پیکری واقعا سخت بوده دیگه. حال آمدیم در قسمتی خوب در سری بودا برشدیم. حال میخواییم کم کم بخیر طرف پایین چی بریم دیگه. قسمی که میبینین امروز برای شما بودا رو نشان دادیم. کم کم در آخر برنامه نزدیک میشیم. امیدواریم که از برنامه ما لذت برده باشین. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.